آموزش مفهوم راگ پول و هانیپات و نحوه تشخیص یک توکن اسکم از یک توکن غیر اسکم، با توجه به اینکه در لحظه شاهد ساختن تعداد خیلی زیادی توکن هستیم که میتونیم از طریق سایت دکسول بیایم ببینیم چقدر در سایم 6 دقیقه پیش توکن ساخته شد، اینا لیست میکنه. در لحظه توکن های زیادی ساخته میشه و ما از کدوم متوجه بشیم یه توکن اسکمه یه توکن اسکم نیست. ببینید عموما هدف از ساخته شدن این توکن ها، اگر نرید رودمپشو بخونید، اگر نرید بدونید فاندرهای این پروژه کیا هستن، عموما به هدف اسکم ساخته میشن. خود مفهوم راگ پول اگه بخوایم بدونیم چیه، ببینید راگ پول، خود راگ به معنای فرشه و راگ پول به معنای کشیدن فرش از زیر یه نفره. یه چند تا مثالش رو بخوایم ببینیم، مثلا اینا توی حالا این مدت داشتم اینجا رو میگشتم، میبینید 13 ثانیه پیش یه توکنی ساخته شد با نقدینگی 2 BNB. حالا بماند با بقیه فرایندش ما کار نداریم، ولی یک عامل مهمی که شما باید فاکتور بگیرید، یک لیکویدیتی که داره، دو مقدار پولی که روی مقدار استخر نقدینگیش کلا منظورمه. توجه کنید بعضی اوقات یه سری افرادی هم میان مثلا با 50 BNB، حالا این شبکه بایننس اسمارت چینه، شبکه‌های دیگه هم ست میکنه، مثلا میاد با 50 BNB یه استخر نقدینگی درست میکنه و میگیم خب به به این دیگه ارز خوبیه و بریم بخریمه چون که استخر نقدینگیش اینه. نه، شما این دفعه گول میخورید، نباید ملاکتون این باشه. و فرض مثال اینجا یه دونه داریم 322 تا BNB استخر نقدینگیشه. خب استخر نقدینگی زیادی، ولی خب این دلیل نمیشه که حتما این ارز خوبیه. بریم حالا چند تا مثال از راگ پول رو ببینیم. ببینید این هنوز براش اتفاق نیفتاده. تنها اتفاقی که اجازه بدید من اینا رو توضیح بدم بعد میگم سراغ، چون این یکم این داستانش فرق میکنه. ببینید این یه نمونه از مصداق هانیپات. هانیپات یعنی چه؟ ببینید هانیپات شما یه ارزی رو میخرید، خب همینطور رشد میکنه و اجازه فروش رو ندارید، به این فرآیند میگن هانیپات. و یک دفعه اون کسی که این اومده این ارز رو درست کرده سلام مارکت میکنه و کل نقدینگی موجود در استخر رو خالی میکنه. حالا این یه نمونه دیگه هم هست. ببینید مثلا اینجا دوباره سلام مارکت و استخر نقدینگی خالی شده، یه ارز دیگه این قشنگ واضح میبینید. حالا مدل راگ پولش چطوریه؟ مدل راگ پولش اینطوریه که یک، شما میتونید بخرید، دو میتونید بفروشید، سه اتفاقی که در محلیسان براتون میفته اینه که اون کسی که اومده این ارز و کانترکت رو دیولوب کرده میتونه یه دفعه سلام مارکت بکنه. خب حالا یه مثالش من اینجا بهتون نشون بدم. ببینید حالا یه مثال نقص، ببینید اینجا خرید شده، این نقطه هایی هم فروش شده، ولی سلام مارکت نشده. چه اتفاقی براش افتاده؟ نه راگ پول بوده نه هانیپات. پس چی شده؟ ببینید یک دفعه استخر نقدینگی خالی کرده. یه مدل از کلاهبرداری هم این شکلیه که استخر نقدینگی رو خالی میکنن، نه راگ پول میزنن نه چیزی. ببینید در کانترکتش خیلی کانترکت تر و تمیزی بوده، به خوبی نوشته شده، تیک های اسکنرها رو خورده و وریفای شده، ولی از اون ور به راحتی میتونه استخر نقدینگی رو قفل کنه. و در حال حاضر هم یه سری پروژه ها هستن که لیکویدیتی و استخر نقدینگیشون رو قفل میکنن، به معنی این که مثلا استخر نقدینگیشون تا 7 ماه، تا 2 سال و بعضیا تا 10 سال و تا هر ان سال متفاوت بسته به پروژه خودشون مثلا اومدن اینو لاک کردن. خب این میتونه یه پروژه یا ملاکی برای پروژه خوب باشه که لیکویدیتیش رو قفل کرده باشه. حالا بریم کانترکتش رو بررسی بکنیم این ارز و ببینیم این ملاکی که ما میتونیم ببینیم آقا این کانترکتی که این آقا دیولوب کرده و توکنش رو ساخته آیا ملاک خوبی هست یا نیست. همین اینجا که کلیک کنیم ما رو مستقیم میفرسته به بی اس اسکن و توکن سندمون باید پیدا کنیم. توکن سند، خب هولدرها، ببینید میایم تو بخش هولدرها، ببینید یک ملاکی که
ما باید برای تشخیص یک توکن خوب داشته باشیم یکی از اون ملاک هایی که کلی ملاک داریم، ولی یکی از اون ملاک هایی که ما میتونیم بهش در نظر بگیریم میزان توکن موجود در یک آدرس ولته در بین کل هولدرها. مثلا اینجا نگاه کنید، یه آدرس ولت صاحب 97% که کل توکن هاست. خب این مشخصه که به راحتی میتونه این ولت رو، این یعنی همین دارنده این مقدار توکن میتونه به راحتی کل لیکویدیتی خالی بکنه. پس به راحتی میتونیم تشخیص بدیم با دیدن خود هولدرها و میزان هولدرهای اون توکن و اون پروژه، میتونیم تشخیص بدیم که آیا این پروژه اسکم هست یا نیست. حالا بریم یه پروژه پدر مادر رو ببینیم و تشخیص بدیم مثلا آقا این پروژه خوبه خوب نیست. مثلا خود بی ام بی ببینیم چه تفاوتی با اینا داره. خب حالا بریم یه مثلا ارز بی ام بی رو به یو استیک پیدا بکنیم که بدونیم آقا این ارز، خب میدونیم که هممون یه ارز با سابقه ایه و به تب کانترکت خوبی رو داره. این آدرسش رو کپی میکنیم، میریم توی بی اس سی اسکن، میریم هولدراشو نگاه میکنیم، ببین این هولدرای صده، ببینید 97% توکن ها متعلق به یه توکن، یه آدرس ولته. حالا اینجا نگاه کنید، تب هولدرها 3%ش متعلق به یک کانترکت، یعنی حتی متعلق به یک آدرس ولت هم نیست. ببینید این نمادی که اینجاست نمادهای کانترکتن. ببینید نفر چهارم یه آدرس ولتیه که 1% از کل عرضه بی ام بی ها رو داره. پس ببینید یک ملاک هولدرها نکته مهمیه. دو، میزان درصد، یعنی درصد اون مقدار کل توتال توکنی که داره، ببینید چند تا ولت تقسیم شده و بالاترین ولت چند درصد از عرضه کل گردش توکن رو داره. این هم نکته مهمیه. ببینید اگر زیر 50% باشه ملاک خوبیه. ببین هرچی نزدیکتر به سمت 30 و 20% باشه میتونه ملاک خوبی باشه واسه سرمایه گذاری. ولی اگر بالای 50 تا 60% باشه این جای فکر کردن داره، یعنی باید برید فاکتورهای بعدی رو بررسی بکنید. یه نکته دیگه هم هست، ببینید حالا بحث وریفای بودن کانترکت و اینا یه سری ضریب امنیتی داره. ببینید مثلا ضریب های امنیتی اینجا خیلی ساده است، یعنی همون آدرس شما اینجا وردای کانترکتش بنویسی یا خود اسم ارز رو بیاری اینجا بنویسی، همین ضریب امنیتی ها خیلی ساده. بعضی اصلا حتی به اینا توجه نمیکنن. همین ضریب امنیتی های ساده که اینجا لیست شده قشنگ متوجه بشید که آیا کانترکتی که میخواین باش تعامل کنید یا قرارداد بنویسید اسکم هست یا نیست. ولی باز هم این ملاک نمیشه که لیکویدیتی که اینجا هست خالی نشه. ببینید این یه پروژه تر و تمیز نوشته شده، خب هیچ خطایی نداشته ولی به راحتی لیکویدیتیش خالی شده. این هم یه نکته. ولی این ور نگاه کنید، ببینید اینجا باز لیکویدیتی قفل نشده. اینم ببینید همین ضریب های امنیتی رعایت شده ولی لیکویدیتی خالی نشده. یه همچی چیزهایی هم هست. ولی اینجا توجه کنید، قشنگ هانیپات داد ایس بهم گفته آقا این توکن هانیپاته، شما نمیتونی اینجا بفروشی، فقط میتونی بخری. مکسیموم فی برای تراکنش 100%. خیلی راحت این ارزایی که اسکم شدن توی همین یکی دو ساعت پیش، ببینید خیلی شیک و مجلسی. ببینید خیلی تر و تمیز، یه توکنی که در حالت عادی به نظر خوب میاد یه دفعه سلا مارکت. این توکن راک پول بوده، هانی پات نبوده، میتونست حتی بفروشه. اینجا نگاه کنید، این دیگه واضحه که هانی پاته، که خیلی علنی. نگاه کنید هانی پات. پس این ملاک ها رو رعایت کنید و هر شت کوین و توکنی رو نخرید. یک، برید آدرس قرارداد هوشمندش رو بخونید. دو، ملاک ببینید چقدر نقدینگی داره. سه، ولیو و حجمی که ایجاد کرده چقدره. چهار، میزان هولدرها چقدر بوده. 5، میزان توکن های در گردش چقدره. 6، چقدر، یعنی چقدر از توکن ها توی مثلا بی اسکن، بیس اسکن یا اتر اسکن
و شبکه‌های متفاوت. ببین الان یه نمونهش بایننس اسمارت چین رو من توضیح دادم و خیلی از شبکه‌ها که در حال حاضر از سمت ارز سولانا سویچ کردن روی شبکه بیس. عموما اسکم ها، یعنی اون توکن های اسکم رو شبکه سولانا بیشترشون لانچ میشن، ولی الان یعنی یه چیز نزدیک 20% از توکن الان رفته سمت شبکه بیس. پس مراقب باشید روی چه پروژه‌ای دارید سرمایه گذاری میکنید. و نکته آخر و مهمتر اینه که برید میزان دارایی های موجود داخل، منظورم خود توکن داخل اون آدرس ولت های تاپ هولدراشه، که مثلا بی ام بی رو دیدیم دیگه 3%، اونم کانترکت رنگ شماره چهارمش یه ولتیه که مثلا 1% از توکن ها رو داره. این یه پروژه خوبیه. بعد مثلا این که توکن بارز اسکم ببینید رنگ یکش 97%، پس اینم رعایت کنید. خب دوستان، اگر نظر، پیشنهاد و انتقادی داشتین زیر ویدیو بذارید، حتما بهتون پاسخ میدیم و منتظر ویدیوهای بعدی ما باشید.